عقب وایسا عزیزم، عقب وایسا آقا، عقب وایسا آقای محترم، عقب وایسا خانم محترم، عقب‌تر وایسا. به همه تون اون میدم. ببین این شاطر من اگه ناز کنه قهر کنه بره من دیگه نهرم بدم. میگم خوب که تو نمیتونی صاحب شما نه یا این بر عصبانی میشم. نه یا دیدونی که من اگه عصبانی میشم به پیغمبر صلوات میفرستم. حواست باشه. میشه 10,000 تایی میشه. دونه چند آقا؟ رایگانه؟ چه؟ 10 سال دیگه باید باید جمع بشی. ولی ببین تشکر نکردی ها. آقا ممنونم. سلامت. خدا نگهدار. شاطری که 2 تا شاگرد داره. سلامت. سلامت. روشن کنیم. ما کدوم آشگاهه؟ شاطر. آقای شاطر. ما کدوم آشگاهه؟ حال باشگاه هوادارانه. هواداران کجا؟ اصفهان. اصفهانه؟ نه آبی، نه قرمز، نگاه دینا، قرمز آسمی. متشکرم، لطف کردی. ممنون. برق رفت. زیرم دادم سال زیر ببن میره محمد برو زیر
تبریک میگم میدرخشین تو همه خسرت‌های نمایان. زش میدوانه باشی قربان تو. چای خوش خدا ندارم همسایه چای خوش داری؟ که؟ چای خوش چای خوش شرط زندگی از این قطعات کوچی کشید و لذت چیزها نیست برای حضور از تمام سختی‌ها همیشه صبر آی رزوانی زد ببر نمید بیا مرد آجه تکسی میگیرم تکسی میگیرم که دستش آقا دوی چند میدونی؟ 11 تشریف بیاریم مغازه از توست آن مثلا مدیر کنفرانس خود چه میشه تو آدم ها برم به معده از شماره مسئول
چنده نونه جو؟ بسته ای؟ ها